رادیوی مهاجر، خبرهای آخرین از حیات مهاجران. رادیوی مهاجر، پخش مستقیم برنامه‌های فراغتی. رادیوی مهاجر، اطلاعات دقیق، مصاحبه و تحلیل. رادیوی مهاجر، تلفن برای تماس 8965 151 0410. رادیوی مهاجر، بگذار تا بگویم. رادیوی مهاجر، ما را میشنوند. درود با شنوندگان رادیوی مهاجر، درود با تمام تاجیکان دنیا که این لحظه ما رو میشنوند و با ما هستند. برنامه گفتگو است در رادیوی مهاجر این لحظه و مهمان برنامه امروزه ما دانشمند تاجیک، دانشمند جوان ریزا بهرامزاد هستند. خوش آمدید به برنامه ما. تشکر زیاد. سراول میخواستیم بفهمیم که شما همچون یک دانشمند جوان تاجیک این شب و روز در کدام ساحه پژوهش برده ایستادید؟ عموما با چه کار و بار مشغول هستید؟ خب، عنوان دانشمند تاجیک برای من بسیار یک عنوان بلند است. بهتر است بگوییم که یک فیزیک جوان تاجیک. من عین حال خادم پیشبری علمی اینستیتوت فیزیک و تکنیک اکادمی علم‌های جمهوری تاجیکستان هستم و در موضوع نورهای کیهانی و گام کوانت‌های بلند انرژی کیهانی تحقیقات علمی میبرم. حالا رساله نامزدی هم در عرصه انجامیابی است و تحقیقات‌های من به همین سمت روانه کرده شده. عموما کیهان شناسی در تاجیکستان امروز رشد کرده است. البته کیهان شناسی در تاجیکستان تاریخی تقریبا 100 ساله دارد، زیرا که اقلیم استرونومی تاجیکستان در سطح جهان یکی از بهترین ها هست و تازگی اتمسفر، بلندی کوههای تاجیکستان و دور بودن از شهرهای بزرگ و روشنی های شبانه شهرهای بزرگ امکانیت میدهد که مشاهده های استرونومی در تاجیکستان خیلی در سطح بلند گذرانیده شوند. از این سبب از سالهای 20 عصر گذشته اکسپدیسیه های مخصوص علمی به تاجیکستان روانه کرده می شدند که موقع ها و منطقه های بسیار موافق اقلیم خوبی استرونومی داشته را یابند و در آنجا پایگاه های آموزش کیهان را بنیاد نمایند و همین طریق در تاجیکستان هم استرونومی ساحه اپتیکی رشد یافت و هم استرونومی نورهای کیهانی و استرونومی ساحه اپتیکی یا اینکه مشاهده‌ای را در اینستیتوت استروفیزیکی اکادمی علم‌های تاجیکستان پیش میبرند، خصوصا با وجود داشتن با موجودیت یک چند رصدخانه ها از آن جمله رصدخانه حصار، رصدخانه سنگلاخ و رصدخانه بلندکوهی در مرغاب پیش میبرند و آنها دستگاه ها و تلسکوپ های بسیار خوبی مشاهده‌ای را دارند و عین حال تحقیقات ها را اساساً در سمت های جرم های خرد سیستم آفتابی پیش میبرند. قسمت دومی آموزش کیهان در تاجیکستان این به آموزش نورهای کیهانی وابسته است و این آموزش از سالهای 40 عصر 20 شروع می شود که در کوههای پامیر دستگاه‌های آموزش ذره‌های بلند انرژی را نصب کرده بودند و این تجربه، این آموزش، این اکسپریمنتی که در پامیر شده می‌گذشت در ردیف خود در دنیا بی‌نظیر بود. بزرگترین تجربه آموزش ذره‌های بلند انرژی کیهانی با دستگاه‌های رنگینی و ایمیسیونی بود و امروز هم در تاجیکستان این پایگاه وجود دارد و ما کارمندان اینستیتوت فیزیکی اکادمی علم‌ها هر سال به این پایگاه اکسپدیسی علمی خود را تشکیل میکنیم و تحقیقات ها میگذرانیم. شما راجع به ارگوس چی گفته میتونید؟ ما نیاز داریم به ارگوس؟ البته نیاز داریم. اگر نیاز نمی داشتیم، ارگوس این راکتور علمی تحقیقاتی است، در تاجیکستان نصب کرده نمیشد و
متاسفانه با سبب‌های جنگ شهروندی و بسیار مرکب شدن وضعیت سیاسی و اقتصادی ریاکتور ارگوس به فعالیت خود آغاز نکرد. یعنی همان سوزشواری که باید نصب کرده میشد به تاجیکستان آورده نشد و در دوام تقریبا 30 ساله که بیکار خوابیده بود، بسیار فرسوده بود، بعضی قسمهایش کارناشایان گردیدند و ضرورت مدرنیزاسیا یا اینکه تجدید این ریاکتور وجود دارد و امروز در تاجیکستان برنامه دولتی عمل میکند که برای برقرار کردن و به استفاده دادن این ریاکتور روانه کرده شده است و یک چند برتری و یک چند جهت‌های بسیار خوب و مثبت این ریاکتور مخصوصا برای تاجیکستان این استفاده عملی آن در ساحه علم و در ساحه استحصالات می باشد. از آن جمله توسط این ریاکتور ما می توانیم معین نمایی الیمنت ها رو گذرانیم، یعنی یک جنس کوهی را می آورند، یک مقدار معین سنگ ها رو از کوه می آورند و توسط همین ریاکتور اگر فعالیت نماید معین کردن ممکن است که در ترکیب همان سنگ، در ترکیب همان جنس کوهی چگونه الیمنت ها وجود دارد. و سمت دومی منفعتی ریاکتور این استحصال رادیونوکلیدها برای ساحه طب میباشد. با همگان معلوم است که نیروگاه چرنوبیل با فاجعه بزرگ آورده رساند. ریاکتور ارگوس یگان خطر ندارد برای تاجیکستان؟ ریاکتور ارگوس به فرق از ریاکتوری که در چرنوبیل بود اونقدر بزرگ نیست، ریاکتور خرد است و تنها برای تحقیقات علمی روانه کرده شده است و از نگاه ساخت خیلی بی‌خطر است. یعنی در حالتی رخ دادنی یگان فلاکت گوییم به طور خودکار این ریاکتور از کار میماند و ضررش به محیط اطراف نمیرسد و البته برای ایمن نگاه داشتن ریاکتور بینای بسیار موافق ساختند از نگاه ساخت و از نگاه استواری به همه استانداردها جوابگو است. اینچنین در وقتی فعالیت، در وقتی به استفاده دادن، در وقتی کار کردن با ریاکتور و در نزد ریاکتور هر یک کارمندی که با این سرکار میگیرد باید به تکنیک بیختری رعایت نماید. خوب، یعنی میتوان گفت که ریاکتور ارگوس برق استحصال نمیکند، همینطور است؟ نه، ریاکتور ارگوس تماما برای استحصال برق یا اینکه انرژی روانه کرده نشده است و برای تحقیقات علمی استفاده میشه. میخواستم بفهمیم از نظر شما امروز تاجیکستان در ساحه کیهانشناسی با کدام دستاوردها نائل گشته است؟ دستاوردها البته زیادند، از آن جمله در ساحه استرونومی و آموزش کیهان این آموزش مدارهای نوع کمیته‌ها، آموزش استرویدها، آموزش متئوریت‌ها میباشد که در رصدخانه‌های تاجیکستان گذرانیده میشوند. این چنین آموزش در سمت نورهای کیهانی از آن جمله فعالیت خودی من و همکاران ما برای پیشنهاد نمودن اصول نوی مشاهده گام کوانت‌ها و ذره‌های کیهانی بلند انرژی روانه کرده شدند. ما با همراهی همکارانمان و معلمانمان از دانشگاه دولتی مسکو روسیه یک اصول نو پیشنهاد کردیم که نسبت به اصولهایی که در اروپا و آمریکا استفاده می شود صحیح‌تر است، دقیق‌تر است و با خرج کمتری پول این ایده را عملی کردن ممکن است. دستگاه‌های نو را ساخته و مشاهده آغاز نمودن امکان دارد. چون شما دانشگاه دولتی مسکو رو باید آوردید، میخواستیم کمی درباره تحصیل شما حرف بزنیم. اگر خطا نکنم شما مکتب دهه رو ختم نموده بودید. بله؟ مکتب میانه رو در دهه ختم نموده بودید. امروز وقتی که با مردم دهه هم صحبت میشویم، اکثریت آنها میگویند که سطح خوانش در مکتب‌های دهه پست است، معلمان جدی مناسبت نمیکنند، خوب درس نمیدهند به قول همون مردم دهه و آنها میگویند که از همین سبب جوانانی که در دهه تحصیل کردند نمیتوانند به مکتب‌های عالی تاجیکستان و دیگر دولت‌ها داخل بشوند و مجبور میشوند که راه مهاجرت را انتخاب کنند. از نظر شما نه همیشه این عقیده درست است، چون که هر یک دهه از یک دیگر فرق میکند. هستند دهه هایی که در آنجا معلمان بسیار خوب هستند، مکتب های خوب هستند و زادگان همان دهه ها
اکثرا در المپیادهای هم داخلی و هم خارج جای اول را میگیرند، به دانشگاه‌های با نفوذ داخل میشوند و این در هر یک دهه خصوصیت الهیده دارد. ما نمیتوانیم که تمام دهه‌های تاجیکستان را با یک کلمه دهه ifade کرده گوییم که در آنجا معلمان خوب نیستند یا مکتب‌های خوب نیست. اگر از روی مشاهده‌های خودی من همان دهه‌ای که من ختم کردم، مکتبی که من ختم کردم، از مکتب‌های میانه و عمومی شهر دوشنبه یگان کمی ندارد. در دوشنبه هستند گیمنازیاهای مخصوص، لیسه‌های مخصوص که بسیار در سطح بلند تعلیم داده می‌شود. در آنجا شاگردان بسیار بقوت تربیت کرده می‌شوند و خیلی زیاد هستند مکتب‌های عمومی که به شکل عادی درس‌ها می‌گذرند. از این مکتب‌ها مکتبی که من خواندم و در همان جا به وای رسیدم یگان کمی ندارد و معلمان بسیار خوب داشتیم. خب یعنی امکانیت در دهه و در شهر قریب که برابر است. بله، شاید بعضی دهه‌های باشند که مثلا من هم با دانشجویان همصحبت میشم میگن ما معلم فیزیک نداشتیم. درست، بسیار دهه‌های هستند در تاجیکستان که معلم فیزیک نداشتن یا معلم متماتیک نداشتن. این کمبودی هست، ولی هستند باز مکتب‌هایی که معلمان خوب دارند و شاگردان خوب به وای میرسند. وقتی که شما برای تحصیل به مسکو اومدید، برای تحصیل در دانشگاه دولتی مسکو، شما در مسکو با کدام مشکل‌ها روبرو شدید؟ خب اولین مشکلی که من روبرو شدم این مشکلی زبانی بود. من بسیار اثرهای روسی را مطالعه کرده بودم، زبان روسی را خوب میفهمیدم، ولی نطق من انکشاف نیافته بود. من نه همیشه میتوانستم که فکرهای خود را با زبان روسی ابراز نمایم. خب یکمین مشکلی که با من دچار شده بود این همین بود و در دوام تحصیل من کوشش کردم که زبان روسی را خوب یاد گیرم، با زبان روسی خوب حرف زنم، صحبت کنم و فکر و اندیشه خودم را با همین زبان ابراز نموده توانم. مشکل دوم این در دانشگاه ملی تاجیکستان من از روی اختصاص استرونومی تحصیل نموده بودم. در دانشگاه دولتی مسکوی به نام لمناسوف من از روی اختصاص فیزیک هسته تحصیل نمودم. گذشتن از یک اختصاص به اختصاص دیگر، یعنی از استرونومی به فیزیک هسته، خصوصا به سطح اسپیرانتور برای من خیلی دشوار بود و من کوشش کردم که در دوام 2 سال اول اسپیرانتور همان کمبودی که در ساحه فیزیک هسته‌ای داشتم برطرف نمایم و همین 2 سال برای من بسیار دشوار بودم. در یکی از مصاحبه‌هایتان شما گفته بودید که همراه شما دیگر جوانان تاجیک نیز برای تحصیل آمده بودند با مسکو. بله، زیادن جوانان تاجیکی که در مسکو تحصیل میکنن و همراه من هم ما با اسپیرانتور 4 نفر رفته بودیم. بعداً باز جوانان دیگر رفتن از روی اختصاص فیزیک و فیزیکی هست. شما رو خود تاجیکستان روانه کرد به مسکو؟ بله، ما موافق استیپندی بین‌المللی پرزیدنتی درخشندگان تحصیل نمودیم و از طرف این مرکز، یعنی مرکز درخشندگان و استیپندی درخشندگان به ما هم یاری مالی رسانیده میشد و هم خراجات تحصیلمان پرداخت کرده میشد. همون جوانان تاجیکی که در مسکو تحصیل میکنند از دانشگاه‌ها پول کم میگیرند، یعنی استیپندی که اونها میگیرند خیلی کم است. من در نظر دارم اون دانشجویانی را که بدون بورسیه درخشندگان تحصیل میکنند. البته نه همه دانشجویان تاجیک برای روزگار خود از پدر و مادر پول میگیرند. با کدام راه‌ها امروز جوانان تاجیک، یعنی هم دانشجویان تاجیکی که امروز در مسکو تحصیل میکنند، پول مییابند برای تامین کردن خود؟ این حالت هم برای هر یک دانشجوی خصوصی است، یعنی هر دانشجو با راه‌های گوناگون پول مییابد. من دانشجویانی را دیدم که در رستوران ها و در آشخانه ها کار میکنند. دانشجویانی را دیدم که به صفت کوریر فعالیت دارند و دانشجویانی را دیدم که همچون رپیتیتور، یعنی معلم، درس های علاوگی میدهند. خودی من هم چند مدت درس علاوگی میدادم و بر عوضی همان درسی دادم مبلغ میگرفتم، ولی اساسا از حساب همان استیپندی که درخشندگان میداد زندگی خود را در مسکو میگذرانیدم. اگر سواد جوانان تاجیک رو، دانشجویان تاجیک رو بها بدیم، از روی سواد فرق میکردن از دانشجویان روس؟ در دانشگاهی که من تحصیل میکردم البته فرق میکردن، چون که داخل شدم به دانشگاه دولتی مسکو برای خود روس‌ها هم خیلی دشوار است.
یک دانشگاه با نفوذ خصوصا در ساحه فنهای دقیق و طبیعت شناسی و اکثری آنهایی که همراه ما میخوندند اشتراکچی المپیادهای سطح روسیه و المپیادهای بین المللی بودند و البته سطح دانش فرق میکرد، ولی قابلیتی هم جوانان تاجیک و هم جوانان روس تقریبا در یک سطح هستند. تنها از حساب بعضی مکتبی و بعضی دانشگاهی کمتر سستر بودند، ضعیفتر بودند، دانشجویان روس در سطح نسبتاً بلندتر قرار دارند. شما وقتی که در دانشگاه دولتی مسکو تحصیل میکردید یک تشکیلات رو با فکرم سازمان داده بودید، تشکیلات جوانان. ما در یک جایگی با گروه دانشجویان تاجیک محفلی دانشجویان تاجیک در خارج کشور را تأسیس داده بودیم با دستگیری و یاری سفارت تاجیکستان در روسیه و چندین چاره‌بینی ها و آزمون ها هم گذرانیده و تشکیل کرده بودیم. ولی این مرکز، این محفل هنوز هم فعالیت خودش را ادامه داده ایستاده است و این محفل نمایندگی خود را در دیگر دانشگاه ها نیز داشت که در دانشگاه دولتی مسکو راهبری گروه جوانان من بودم. هدف همین محفل و تشکیلات چی است؟ هدف این محفل متحد نمودن دانشجویان تاجیک بود. هدف محفل تقویت دادن همین شوق خوانش و حسی و تندرستی و نگاه داشتن غرور ملی در خارج کشور بود. ما با تشکیل نمودن چاره‌بینی ها و جوانان کوشش میکردیم فهمانیم که در خارج کشور ما نماینده سزاوار وطن خود باشیم و همیشه ملت خود را، دولت خود را در سطح بلند معرفی کرده توانیم. بازم برمیگردیم با آغاز سفر شما. وقتی که شما به مسکو آمدید من همین شهر رو، مردم شهر رو چطور قبول نمودید؟ شهر مسکو برای من بسیار پسند آمد. بعد از گویم شهر دوشنبه برای من شهر مسکو این شهر دوم من گشت، چون که من در این شهر همچون یک شخصیت علمی تشکل یافتم، چی بودن تحقیقات علمی را درک نمودم و مردمانش. مناسبتی من اساساً با مردمان همان حدود دانشگاهی بود. در حدود دانشگاه بسیار آدمانی به قول خود روس‌ها اینتلیجنسی زندگی و فعالیت میبرند و در سطح بسیار بلندی دیپلماتیک مناسبت میکردند. برای همین برای من یگان مشکلی نبود در مناسبت با آدمان خود روسیه. برمیگردیم به تاجیکستان. امروز عالمان تاجیک، عالمان جوان تاجیک با کدام کمبودی ها روبرو میشوند در تاجیکستان؟ با همان کمبودی هایی که کارمندان ساحه های دیگری تاجیکستان روبرو هستند. از آن جمله این خصوصا در ساحه علم قیمت بودن دستگاه های علمی است که ما نه همیشه امکان داریم آنها را خریداری نماییم. خصوصا در ساحه فیزیک هسته و فیزیک نورهای کیهانی دستگاه ها بسیار گران ارزش هستند. این مشکلی اولی کارمندان علمی در تاجیکستان است، خصوصا کارمندان جوان. مشکل دیگر این رقابت پذیر نبودن علم همچون یک ساحه فعالیت انسانی در نظام اقتصادی بازرگانی می باشد. سببش در از نظر شما؟ سببش این نسبتا کم بودن معاش کارمندان. یعنی اکثر جوانان میخواهند که معاش بلند داشته باشند، بنابر همین علم را ترک می نمایند و به ساحه سودا، بیزنس و کارهای دیگر می گذارند و تنها آدمانی که به قول فدایی هستند. یکی از همون شما هستید؟ یکی از همون شخصان فدایی؟ اگر چنین حساب کنیم بله. عموما چی سبب شد که شما همین راه را انتخاب کردید؟ شوقی آموزش، یعنی همون حسی کنجکاوی که در انسان هست برای جواب یافتن به سوالهای خود. مثلا برای چی در طبیعت همین حادثه ها میگذرند، برای چی طبیعتی که ما میبینیم محض در همین شکل آفریده شده است. یا من بسیار سوالهایی که درباره کیهان هستند، درباره پیدایش عالم هستند، درباره پیدایش انسان در کیهان یا اینکه موقع آن در عالم، همین سوال ها بود که مرا به سوی علم روانه کرد و امروز یا به بعضی سوالهای خود جواب یافتم، زیرا این جوابها الکی در سالهای پیش داده شده بودند و من خبر نداشتم.
و با بعضی سوالهای خود عین حال جستجو کرده ایستادم. شاید این سوالها بی جواب هم باشند یا جوابشان در 100 سالهای آینده یافت شود، ولی ما کوشش کرده ایستادیم که همان ساحه یا سرحدی دانش انسانی را ذره هم باشد وسیع‌تر نماییم. در بسیار حالتها فیزیک ها دین را قبول ندارند. شما چی؟ این بسیار یک سوال پرووکاسیونی است. من از روی آمار میگویم تقریبا 85% فیزیک های آمریکا اتئیست ها هستند و از بین فیزیک هایی که سزاوار مکافات نوبل گشتند قسمی بسیار زیادشان دین را اعتراف نمیکنند و این یک چیز طبیعی هست، زیرا علم و دین این دو زبان گوناگون هستند، این دو سیستم مفهوم های گوناگون هستند و شخصا برای خودم دین را من به دو قسمت جدا نمودم. اگر گیریم تمامی دین یک لخت باشد، از دو تشکیل دهنده، از دو کامپوننت اول این فونکسی جهانبینی دین است، یعنی دین به سوال چگونه عالم پیدا شد، چگونه انسان به وجود آمد، چگونه رشد میکند، چگونه حادثه ها به عمل میآیند کوشش میکند که جواب دهد. و کامپوننت دوم دین این قسمت اخلاقی و تربیوی دین است، یعنی دین همچون معیارهای اخلاقی، اندیشه های دینی، همان احکام دینی همچون معیاری فعالیت انسانی، همچون راهنمای مناسبت های بین انسان ها هست. و از سبب آن که علم فیزیک هم تصورات عالم را به ما میدهد، یعنی همون منظره علمی عالم را میدهد، همون فونکسی جهانبینی دین در همین نقطه با علم با هم برمیخورند و من در این حالت به جهانبینی علمی زیادتر تکیه میکنم، ولی در بابت دین همان احکام اخلاقیش را، همان معیارهای آداب و تربیهش را قبول دارم و از روی آن فعالیت مینمایم. خب شما سوال ما رو پرووکاسیونی نامیدید، میخواستم بفهمم برای چی؟ چون که عادتا وقتی که این سوال را میدهید خواه و ناخواه مصاحب یگان جواب میدهد و وقتی که مصاحب جواب میدهد شنونده ها بعدا اکثرا در شبکه‌های اجتماعی خصوصا تاجیکستان و مصاحب در میافتند و من وقتی که موقع خودم رو افاده میکنم میتواند که با موقع دینی بسیاری ها موافقت نکند یا اینکه با جهان دینی آنها موافقت میکنند، بعد آنها میگذارن به تاخت و تاز و حتی به تحقیر، چون که در شبکه‌های اجتماعی من با این چیز بسیار روبرو شدم و وقتی که عالم یک عقیده علمی را میگوید، یک موقع فکری خودش را میگوید، دیگران آن را نمیخواهند که همچون یک حقیقت ابجکتیوی یا یک شخص الهیده، موقع الهیده که حقوق گفتن این سخنها را دارد قبول کنند و میگویند که این چیز با همون جهانبینی ما موافقت نمیکند، پس شما از دین دور هستید، پس شما این هستید اون هستید. همین خیلی بحث های زیاد را به وجود می‌آورد و خصوصا این چیز را از همان فعالیت های ایجادی بعضی شاعران یا متفکران تاجیک مشاهده کردن ممکن است که وقتی که کامل بیکزاده با همراه شاگردانشان یک کتاب نوشتن در نتیجه فعالیت محفل جهانی اندیشه، 99% مردمی که واکنش نشان دادند آن کتاب را ندیدند، ورق نزدند، نخواندند، ولی تحقیر کردند، ولی تنقید کردند، سخنهای پست و بلند گفتند. بوریس پاسترناک سالهای 50 اگر خطا نکنم اثر نوشته بود با نام دکتر ژیواگو. بعداً آن کس را نیز تنقید کردند و میگفتند که نخوندم ولی تنقید میکنم. نیچیتال نو اسوجدای. بله. و پاسترناک برای همین اثرش سال 1958 سزاوار مکافات نوبل هم گشت. همین خیلی سبب پرووکاسیونی گفتنم همین است که بعداً مردمی که از بحث دور هستند ظرفیتی یعنی سخنان شما رو درست درک نمیکنند. بله، بعد به تنقید و تحقیر میپردازند. همین است فکر من. خب برمیگردیم باز با دانشمندان جوان تاجیک. امروز وقتی که در اینترنت مقاله های دانشمندان تاجیک رو گفتگو میکنی عموما یافتن دشوار است با زبان انگلیسی. دانشمندان تاجیک
دانشمندان جوان تاجیک امروز زبان انگلیسی را خوب میدونند؟ چون که زبان انگلیسی امروز زبان علم است در جهان. من فکر میکنم قسمی زیادی عالمان جوان تاجیک زبان انگلیسی را خوب نمیدونند، ولی با استفاده از برنامه‌های مخصوص ترجمانی میتوانند مقاله‌های خود را با زبان انگلیسی نشر نمایند. البته در اینجا با تحریری شخصانی که زبان انگلیسی را خوب می‌دانند، ولی آنکه مقاله‌های به زبان انگلیسی نوشته عالمان تاجیک کم است، من راضی نیستم. فقط درست جستجو کرده توانستن در کار، چون که وقتی که ما در گوگل می‌نویسیم نه همه معلومات ضروری، مقاله‌های ضروری خصوصا مقاله‌های علمی می‌براید. برای این مخصوص سایت‌های هستند که نتیجه های علمی جستجو کرده می شود. مثلا در فضای روسی این سایت library.ru است یا اینکه کیبرلینینکا. در همون کیبرلینینکا و library.ru میدونم این سامانه ها رو، ولی متاسفانه بازم میخوام قید بکنم که مقاله ها زبان انگلیسی خیلی کمند. در نظر دارم مقاله های دانشمندان تاجیک رو با زبان روسی هستند. با زبان روسی بسیار است، ولی با زبان انگلیسی خیلی کم است. چون که هنوز هم در تاجیکستان زبان علمی این زبان روسی است و اکثر نتیجه های علمی با زبان روسی به نشر میرسند. با زبان انگلیسی باشد گوگل سکولر گفتگی یک سایت هست یا که سایت سکوپوس وب اف ساینس. من نام عالمان تاجیک را گفته میتوانم که بسیار مقاله ها دارند با زبان انگلیسی و خودی من هم 4 مقاله با زبان انگلیسی نشر شده است، مقاله علمی من، و آن را هم از اینترنت دسترس کرده خواندن ممکن است. باز هستند تاجیکانی که جوانان تاجیکی که در بانفوذترین مجله های علمی دنیا، ساینس، نیچر، انرژی، نیچر کمیونیکیشن، در همین ژورنال ها مقاله به نشر میرسانند. مثلا یکی از آنها مقصود سعیدامینوف نام یک عالم جوان تاجیک است که عین حال در کانادا به صفت پروفسور فعالیت دارد. مقاله های آن کس در بزرگترین با نفوذترین مجله های علمی دنیا چاپ می شود با زبان انگلیسی و هزارها عالمان دیگر از مقاله های آن کس اقتباس می آورد، استفاده می کند. این شب و روز تعداد آن دانشمندان تاجیکی که در دیگر دولت ها کار و فعالیت میکنند خیلی زیاد است، ولی سببش در چی باشد که ملت آن دانشمندان رو نمیشناسد؟ چرا آن دانشمندان رو تا حال خوب معرفی نکردند؟ من در این باره چندین بار در مصاحبه ها گفته بودم، در ما یک مکتب یا اینکه مرکز، یک دستگاهی ترغیبات علمی پرقوت وجود ندارد. از همین سبب ما نمیتوانیم دستاوردهای علمی خود را، عالمان خود را ترغیب نماییم، با جامعه شناس کنیم. یک مثال عادی، در همین کانال یوتیوب، در سامانه یوتیوب یک کانال هست با نام فرهنگ معاصر. در آنجا مصاحبه های تلویزیونی عالمان تاجیک گذاشته می شود که در تلویزیون سفینه پخش می شود و در آنجا چند مصاحبه من هم نیز هست و مقایسه کنیم اگر با مقدار تماشایی که مردم کردند با یگان صنعتکار صدها هزار مراتبه از یکدیگر فرق میکنه. اگر صحبت یک اکادمیک را همگی 100 نفر تماشا کرده باشند، کلیپ یا سرود یک حافظ را صدها هزار حتی میلیون ها نفر تماشا کردند. این از خودی خواننده ها و تماشابینان هم وابسته است. یعنی آنها چیزهای دشوار رو، چیزهای مرکب رو نمیپسندند، نمیخواهند که دوام 1 ساعت صحبت 2 نفر اکادمیک را گوش نمایند که آنها با یک مفهوم‌های مرکب، با جمله سازی‌های بسیار مرکب صحبت میکنند و برای آنها یک چیزهای سبک و ساده ضرور است. این هم یکی از سبب‌های ناشناس ماندن عالمان تاجیک است. یعنی همون کلیپ قدم قربان رو مثلا در چند روز میتوانند چند هزار آدم، 100 یا تا 500 هزار آدم تماشا کنند، ولی صحبت 2 اکادمیک تاجیک رو مثلا خیلی کم تماشا میکنند. بله، و در فیسبوک هم وقتی که خودی من هم مدیر یک گروه هستم با نام علمی معاصر، یگان پست
мукофоти нав мегузорем дар бораи фарз кардем сазовори мукофоти ҷоизаи Нобели дар соҳаи физика дар соли 2019 киҳо шуданд. фарз кардем ҳамин чизро маълумотро менависем, ҳамагӣ онҳое ки ба ин пост аксуламал нишон медиҳанд, вокуниш нишон медиҳанд, лайк мегузоранд ё коммент менависанд, ҳудуди 10-15 нафар аст. вале вақте ки мо менависем ки дар ягон клип ягон ҳунарманд нақш бозӣ кардааст ё ягон чизҳои оддии кӯчигӣ, мисалан агар ягон нафар ҳақорат кардаасту навораш дар фейсбук роҳ ёфтааст, ҳазорҳо одамон мехонанд, комментария менависанд, шарҳ менависанд, баҳс мекунанд дар атрофи як чизе ки умуман арзиш надорад. чӣ кор бояд кард то ки назари мардумро ба илм иваз карда тавонем, яъне чӣ чораҳоро бояд биандешем? аввалан ин худи мавқеи олимонро дар ҷомеа баланд бардоштан дар кор аст. вақте ки дар кӯча як нафар мебинад ки як олим як шахсияти илмӣ қадр дорад, манзилат дорад, он гоҳ нигоҳи мардум ба илму олимон дигар мешавад. дуюмаш тарғиб кардани ҳамон дастовардҳои илмӣ ва паҳн намудани маълумотҳо дар бораи олимон. яъне мо дар як фазои иттилоотӣ бояд созем ки дар он фазои иттилоотӣ гӯем ки ин шахсонои бузург ҳастанд, бо як фаъолияти муҳим машғул ҳастанд, бо кори муҳим машғул ҳастанд ва ин як сабаби дигар. сабаби дигараш худи тафаккури ҳамон ҷомеаро боло бардоштан лозим аст. дар мактаби миёна, дар донишгоҳ агар ҳамин корҳоро кунем, албатта мавқеи олим, мавқеи муаллим, мавқеи як шахси зиёӣ дар ҷомеа боло меравад. як чизро айд кунам ки ин чиз на танҳо дар Тоҷикистон ҳамин хел ҳаст, дар Русия ҳам ҳамон дар YouTube шабакаҳое ки илмӣ ҳастанд, назар ба шабакаҳои фарҳангӣ фароғатӣ хеле кам доранд, тамошобин мухлиси кам доранд. дар Аврупо ҳам масалан фарз кардем ки тамоми дунё як варзишгарро мешиносад, як боксёрро ё як мисол мебиёрем Ҳабиб Нурмагомедовро, тамоми дунё мешиносанд, вале шахсеро ки пенсилинро ихтироъ кардааст, шахсеро ки ягон дорӯи бемориҳои ки ваборо ба вуҷуд мебиёранд ихтироъ кардааст, номашро касе намедонад. дар Аврупо ҳам чунин ҳаст, дар Амрико ҳам чунин аст. вале Муҳаммад Алиро ки як боксёр аст, як шахсияти варзишӣ асту танҳо кораш ҷанг кардан буд, ҳама мешиносанд. Муҳаммад Али хуб ҳуқуқҳои мардуми афроамрикоиро ҳимоят мекард, ғайр аз он ки зану заниз мекард. Муҳаммад Али аз кадом лаҳза ҳуқуқҳоро ҳимоя кардана оғоз кард? аз ҳамон вақте ки вай аллакай машҳур шуда буд, вайро аллакай дунё мешинохт ва аллакай медонист ки вақте ки баромад мекунад, мардум пайравиаш мекунад. яъне пеш аз ҳуқуқҳоро ҳимоя карданаш вай машҳур шуда буд. олимон ҳам бисёр ҳастанд ки ҳуқуқҳоро ҳимоя мекунанд. олимоне ҳастанд ки масалан ҳамон МАГАТЕ мегӯянд, як созмони ҷаҳонии пешгирии силоҳи ҳастаӣ. олимоне ҳастанд ки оинномаи ин созмонро навиштанд, олимоне ҳастанд ки ҳамин ҷангҳои ҳастаиро дар сатҳи дунё пешгирӣ мекунанд, равобити байни давлатҳоро ба эътидол меоранд, вале касе онҳоро намешиносад. ҳарчанд ки миссияи онҳо, рисолати онҳо хеле зиёдтар, хеле бузургтар аз варзишгарон ё ҳунармандон ё ҳофизҳои эстрада мебошад. бале, он олимоне ки имрӯз намегузоранд ки силоҳҳои ҳастаӣ истифода бурда шаванд, дар ҳақиқат хизмати бузурге карда истоданд барои тамоми сокинони сайёра. барномаи мо ин лаҳза ба охир мерасад ва дар охир мехостем бифаҳмем кадом маслиҳатҳоро шумо метавонистед бидиҳед ба донишмандони ҷавони тоҷик ва донишҷӯёни тоҷик. ягона маслиҳате ки ҳар як омӯзгор ҳам дар мактаб ҳам дар донишгоҳ медиҳад ин аст ки хуб хонед, касби худро нағз донед ва албатта як рӯз натиҷа ё маҳсули ҳамон меҳнатҳои кардаи худро мебинед ва муваффақ мешавед. хуб, шунавандагони азиз, шунавандагони радиои муҳоҷир, барномаи мо ба охир мерасад. ровии ин барнома ман Меҳрзод Шарифзода ҳастам ва меҳмони имрӯзаи мо донишманди тоҷик, физики ҷавон Ризо Баҳромзод буданд.
саломату сарбаланд бошед. ҳамеша бо радиои муҳоҷир бошед. радиои муҳоҷир, хабарҳои охирин аз ҳаёти муҳоҷирон. радиои муҳоҷир, пахши мустақими барномаҳои фароғатӣ. радиои муҳоҷир, иттилооти дақиқ, мусоҳиба ва таҳлил. радиои муҳоҷир, телефон барои тамос 8965 151 04 10. радиои муҳоҷир